بگو چیه تو دست اون مجسمه، یه شعله از جهنمه. چقدر شبیه اون ستاره های روی پرچمه. خودت بگو ستاره هات بهای خون چند تا آدمه. جنایتات زیاده اون قدر که مرگم برای تو کمه. مرگ برای تو چه آشناست، میچرخه مثل یک شبح توی خیابونای لاس وگاس. مرگ تو زندگی بی هدف، تو خونه های بی خداست. مرگ تو حبس روح آدم هست. حالا سکوت ها همه صدا برات چه آشنا. گوشاتو باز کن صدای من در آمریکا، در احساس. تموم وعده هات سرابه و نشون تو عقابه و رو خاک ها پر از جنازه کبوتره. گلوی زخمی صدای ما با پنجه تو آشناتره. هنوز سنگ فرش خیابونا از عشق مادرها و خون قنچه ها تره. دلت میخواد بگم که پرچمت سره، میخوای بگم تمدن تو برتره. آره تو برتری تو کشتن کبوترا، توی نمک زدن به زخم مادرها، توی شروع جنگ و تفرقه میون کشورا. تو برتری تو دانشی که آدما رو میکشه. داره جهان و خط زندگیت به سمت مرگ میکشه. So we say